به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. شعر دین منتسب به حضرت مولانا شاعر عشاق. از پدر پرسید روزی یک پسر: بهترین دینها کدام است ای پدر؟ گفت من با دین ندارم هیچ کار، پیش من دینها ندارند اعتبار. چون که آوردیم هر دین جدید، اختلاف بیشتر آمد پدید. کینه ها و دشمنی بسیار شد، جنگ های مذهبی تکرار شد. خون مردم ریخت بر روی زمین، بارها و بارها با نام دین. نه مسلمانم نه ترسا نه جهود، سر به حکم عقل می آرم فرود. عقل می گوید که عیش بیکران، هست در همزیستی با دیگران. دین ولی گوید که خون کافران، گر بریزی اجر داری بیکران. دیگر اندیشان هم آخر آدمند، دین چرا گوید که مهدور و دمند. من بدین علت ندارم دین و کیش، تا نریزم خون هم نوعان خویش. تو هم ای فرزند تنها از خرد، پیروی کن تا به مینویت برد. با تمام مردم روی زمین دوستی کن، بهترین دین است